یاد گرفتم که زندگی سخته و دست زیاد بالا دست، توی جاده زندگی همیشه پایین و بالا هست. یاد گرفتم که زندگی یعنی همین لحظه، فردا که نیومده ولی امروز همین حالا هست. هیچ مشکلی بزرگ، هیچ دیواری واسم بلند نیست. این دنیا جایی واسه اونا که همیشه جلوی خطر پر دلهرن نیست. یاد گرفتم که روی پای خودم وایسم، چون موقع سختی ها دیگه هیچ کس دورم نیست. نمیرم عقب حتی یه قدم، من جلو دردا هیچ وقت کوتاه نیومدم. من گذشته رو نمیشه برگردون،